عرض سلام و ادب خدمت شما دوستان عزیز. در این ویدیو در رابطه با افتتاح حساب ریل یا واقعی در بروکر ای مارکت خدمت شما توضیح خواهم داد. ابتدا باید به کابین کاربری خودتون در بروکر ای مارکت وارد بشید. بعد از وارد شدن در کابین کاربری شما بر روی این بخش کلیک میکنید و بر روی تنظیمات کلیک کرده تا وارد بخش افتتاح حساب بشید. من حساب واقعی جدید رو انتخاب میکنم. در بخش اول شما نوع متاتریدر خودتون رو باید انتخاب کنید. متاتریدر 4 یا 5 هستش. من در اینجا متاتریدر 4 رو انتخاب میکنم. بعدی ارز حساب هست بین یورو، دلار و بیت کوین. باید یکی رو انتخاب کنید. من دلار رو انتخاب میکنم. نوع حساب استاندارد، فیکس و ECN هست. من ECN رو انتخاب میکنم. اجرای دستور معاملاتی هم من مارکت اکسکیوشن رو انتخاب میکنم. بریجم 1/1000 و در نهایت بر روی افتتاح حساب واقعی کلیک میکنم. خب در اینجا حساب واقعی برای شما ایجاد شد. در بخش اول یوزر و بعدی پسورد هست که میتونید مشاهده کنید. سمت پایین برید و متاتریدر 4 رو انتخاب کنید و دانلودش کنید. قبلا این رو توضیح دادم خدمتتون. وارد متاتریدر 4 میشم. برای اضافه کردن حسابی که ایجاد شده من از طریق ستینگ روی نیو اکانت میزنم و لاگین تو اکسایتینگ اکانت رو کلیک میکنم. ای مارکت رو من سرچ میکنم و ای مارکت ریل رو باید انتخاب کنم. در بخش اول شماره حسابتون رو باید وارد کنید. در بخش بعدی هم پسورد و سپس لاگین کنید. خب مشاهده میکنید که شما وارد متاتریدر 4 شدید و میتونید معاملات خودتون رو انجام بدید.